مینی سریال 3 قسمتی یا همون شورت مینی سریز مثل یه رمان فشرده است. شروعی که گاز میگیره، میانه‌ای که عمق میده و پایانی که همه چیز رو جمع میکنه. امروز قرار 7 تا از بهترین هاش رو با هم ببینیم، با امتیازهای راتن تومیتوز، IMDb و نقدهای معتبر، تا راحت تصمیم بگیری کدوم رو بکشی بالا توی لیست تماشات و نگاه کنی. اولین سوالی که پیش میاد اینه که چرا 3 قسمت؟ چون ساختار 3 پرده‌ای کلاسیک یعنی معرفی، تقابل و گره‌گشایی با فشردگی سینمایی تلویزیون ترکیب شده. بیننده امروز کم حوصله است، اما توقعش بالاست. میخواد توی 1 یا نهایتاً 2 شب کل داستان رو ببینه. این فرمت هم به سازنده آزادی میده، هم به تماشاگر تمرکز. نه کشدار میشه نه ناقص. برای هر سریال خلاصه دلیل موفقیتش توی این فرمت و امتیازهای معتبرش رو میگم. پس بریم با هم شروع کنیم. قبل از اینکه شروع بکنیم میخوام ببینم تو ترجیح میدی اول بریم سراغ سریال های جنایی، تاریخی یا مستند؟ توی کامنت ها حتما برام بنویس تا توی ویدیوهای بعدی بر اساس نظر تو اولویت بندی کنم. فیلم اول دس، محصول سال 2020 از ITV، با سازی پرونده قاتل زنجیره‌ای دنیس نیلسن با بازی درخشان دیوید تننت. سریال یه تعادل دقیق بین بررسی روانشناسی قاتل و روند پلیسی پرونده داره. امتیاز IMDb با بیش از 23,000 رای 7.6 و امتیاز منتقدان از راتن تومیتوز 90%. ریتم تند و فضای تاریکش نشون میده چطور 3 قسمت میتونن یه پرونده پیچیده رو فشرده و بی‌نقص روایت کنن. حتما بعد از اینکه فیلم رو دیدید برگردید اینجا و برای من کامنت بذارید از 1 تا 10 شما چه نمره‌ای به این فیلم میدید. فیلم دوم 3 Girls، محصول سال 2017 از BBC، بر اساس پرونده واقعی روچدیل. تمرکزش روی تجربه قربانیان و نقد عملکرد نهادهای مسئول. روایتی دردناک و تأثیرگذار از سیستمی معیوب. امتیازش از IMDb 8.1 بوده و امتیاز منتقدان در راتن تومیتوز 100% بوده و خواهیم دید که این 3 قسمت کافی بودند تا با دقت و همدلی هم داستان رو تموم کنه و هم نقد اجتماعی رو منتقل کنه. فیلم سوم A Very English Scandal، محصول سال 2018، یه درام کمدی سیاه درباره رسوایی سیاسی جرمی تروپ با بازی هیو گرانت و بن ویشاو، شوخ طبعی بریتانیایی در کنار تاریکی قدرت و سیاست. امتیاز IMDb 7.7، رتبه منتقدان در راتن تومیتوز 97% و امتیازش از متاکریتیک 77 از 100. 3 قسمت کاملا کافی بوده تا این ماجرای واقعی هم جنبه طنزش رو نگه داره و هم بعد سیاسیش رو روایت کنه. فیلم چهارم And Then There Were None، اقتباس BBC از شاهکار آگاتا کریستی. قطعا اسم آگاتا کریستی رو کنار هرکول پوآرو شنیدین. 50 رمان و 30 داستان کوتاهی که با محوریت شخصیت پوآرو نوشته شدن و اینجا فضای قفل شده جزیره، ریتم مرگ‌های زنجیره‌ای و تنش تدریجیش بی‌نظیره. امتیاز این فیلم از IMDb 8 و امتیاز منتقدان در راتن تومیتوز 81%. اگه هنوز آگاتا کریستی رو نمیشناسی، بدون که اون نویسنده‌ایه که ادبیات معمایی رو متحول کرده و این سریال یکی از دارک ترین اقتباس‌هاشه. فیلم پنجم جنریشن وار، 3 قسمتی آلمانی، هر قسمت حدود 90 دقیقه. داستان 5 دوست آلمانی که در میانه جنگ جهانی دوم مسیرهای متفاوتی رو طی می‌کنند. اثر بسیار بحث برانگیزی درباره اخلاق، گناه و انسانیت. امتیازش از IMDb 8.4 از 10 و امتیازش از منتقدان در راتن تومیتوز 60%. تصاویر خاکستری و موسیقی حماسیش حس گذر از ویرانی رو تداعی میکنه.
3 قسمت بلند اما به اندازه یک حماسه سینمایی. فیلم ششم 5 Came Back، محصول سال 2017، مستند 3 قسمتی نتفلیکس اقتباس از کتاب مارک هریس درباره 5 کارگردان افسانه‌ای هالیوود که در جنگ جهانی دوم به ارتش پیوستند: جان هاستون، ویلیام وایلر، جان فورد، فرانک کاپرا و جورج استیونز. و چیزی که جذابیت این مستند رو 2 چندان میکنه نریشنیه که توسط مریل استریپ انجام شده و همچنین کارگردان‌های معاصری مثل اسپیلبرگ و دل تورو هم دیدگاه‌های خاص خودشون رو راجع به این مستند گفتن. امتیازش از IMDb 82 و امتیاز منتقدان در راتن تومیتوز 98%. یه درس تاریخ، هنر و وجدان در 3 اپیزود. حالا تو بگو کدوم سبک رو بیشتر دوست داری؟ جنگ، رسوایی، معما یا مستند؟ حتما برام توی کامنت ها بنویس. فیلم هفتم Ordeal by Innocence، یه اقتباس دیگه از کارهای جذاب آگاتا کریستی با بازی بیل نایی و آنا چانسلر. ماجرای خانوادگی پر از تعلیقه که وقتی مدرک جدیدی پیدا میشه وضعیت به کلی تغییر میکنه. امتیاز IMDb 7.9 و امتیاز منتقدان در راتن تومیتوز 94%. یه معمای خانوادگی فشرده که 3 قسمت براش بهترین انتخاب بوده. در آخر فرمت 3 قسمتی یه تعادل طلایی بین عمق سینما و ریتم سریال ایجاد میکنه. دس با تمرکز روی شخصیت ثابت میکنه فشردگی میتونه مؤثرتر از کشدار بودن باشه. تریگرز نشون میده یه روایت اجتماعی قوی لزوما نیاز به 10 قسمت نداره. جنریشن وار و 5 Came Back اثبات میکنن حتی ژانرهای جنگ و مستند هم میتونن فشرده و تأثیرگذار باشن. و اقتباسهای آگاتا کریستی یادمون میندازن که راز معمولاً در سادگی پنهون شده. اگه این ویدیو رو دوست داشتید حتما لایک کنید و اگر تا الان کانال رو سابسکرایب نکردید حتما کانال سینمالوژی رو سابسکرایب کنید. بر اساس بازخوردهاتون و کامنت هایی که شما میذارید قرار قسمت بعدی رو بسازیم و موضوع ویدیوی بعدی باشه. ممنونم که تا این لحظه در کنار من بودیم. من احمد هستم و اینجا سینمالوژیه.